اپیزود امروز یک ویژه برنامه است در مورد خبری که چند روز پیش منتشر شد و جامعه ایرانیان رو در شوک فرو برد. اما این خبر برای راویان پرونده‌های جنایی مثل من شوکه کننده تر بود. سلام به کلچینچی کانال چای و جنایت. من الی هستم. امروز بدون مقدمه یک لیوان چای ریختم اومدم بهتون سر بزنم و به بهانه خبر جنایی که این چند روز اخیر منتشر شده یک دیداری هم با هم تازه کنیم. پس لیوان چایتون رو بریزید تا بریم سراغ روایت پرونده امروز. قبل از اینکه پرونده رو شروع کنم باید بگم که اپیزود اصلی کانال چای و جنایت برای جمعه ها ساعت 12:30 ظهر به وقت ایران سر جاشه. اپیزود روز جمعه بلندترین ویدیوی کانال چای و جنایت خواهد بود. 1 ساعت و 40 دقیقه از یک پرونده ایتالیایی که تا به حال در منابع فارسی زبان ازش صحبتی نشده. پس جمعه همین هفته ساعت 12:30 همینجا میبینمتون. اما راجع به پرونده این هفته، آقای مهدی پورباقی، راوی یک پادکست جنایی که بیش از 40,000 نفر دنبال کننده و 100 میلیون بار شنیده شده بود. این پادکست در مورد شاهدین قتل‌ها و حوادث جنایی روایت می‌کرد. افرادی که اهل پادکست آقای مهدی بودند معتقدند که فقط یک پادکست رو روایت نمی‌کرد. آقای مهدی بیش از یک راوی ساده بوده و خیلی قلم خودش در نوشتن تمام روایت‌ها دخیل بوده و جزئیات حال و هوای شخصیت‌ها رو خیلی خوب توصیف می‌کرده. خب مهدی در سال 1369 مثل هر دهه 60 دیگه‌ای در ایران متولد میشه. در کودکی اولین تراژدی زندگی اون اتفاق میفته و پدر اون از دنیا میره. نسبت به سختی‌هایی که مختص به همون جغرافیا یعنی ایران، خانواده اونها، خواهر و برادرش و مادر اون به زندگی خودشون ادامه میدند. اما مادر مهدی زن موفقی به حساب می اومده چون نسبت به پارامترهای ایران بچه‌های سربزیری داشته که نمره‌های خوبی داشتند. چیزی در مورد جو غیر عادی خانواده توی منابع و خبرها نیومده. میگن که خانواده بدون هیچ مشکلی به راه خودشون میرفتند و مشخص نیست که این قضیه چقدر صحت داره. همونطور که میدونید مخصوصا توی پرونده‌های ایرانی مسائل ناگفته زیادی وجود داره و مشکلات خانوادگی که هرگز علنی نمیشند و ناگفته میمونن. به هر حال فرض رو بر این میگذاریم که خانواده مشکلی نداشتند و بچه‌ها هم نمره‌های خوبی داشتند و گل سرسبد خانواده هم مهدی بوده که تیزهوش بوده و بعد از کنکور سراسری به دانشکده علامه طباطبایی وارد میشه. حتی بعد از اون مدرک فوق خودش رو از دانشکده صنعتی شریف دریافت میکنه. دیگه برای ما ایرانی ها هر کسی که توی دانشکده شریف درس خونده باشه یک آدم حسابی واقعی و آخرین لول اجتماعی محسوب میشه. در سال 1393 مهدی با یک خانومی آشنا میشه به نام باران عابد. باران عابد متولد سال 1370 در لاهیجان. همین هم باعث شده که این چند روز خبرگزاری‌های لاهیجان و گیلان خیلی این خبر رو منتشر کنند. اطلاعات محدودی راجع به این خانم باران وجود داره، اما نسبت به شبکه‌های اجتماعیشون مشخصه که به میکاپ آرتیستی و آرایشگری علاقه زیادی داشتند. به هر حال باران و مهدی با هم آشنا میشند و بعد از حدود فقط چند ماه از آشناییشون با هم دیگه ازدواج میکنند و طرفین خانواده‌ها هیچ مشکلی با این ازدواج نداشتند. اما بعد از چند سال مهدی تصمیم میگیره که بی مقدمه برای دانشکده مموریال در رشته بایوانفورماتیکس اپلای کنه در کانادا. تمرین کردم نگم کانادا، خیلی برام نوشته بودید. و خب همین قضیه روابط رو بین باران و مهدی سخت‌تر هم میکنه، به خصوص اینکه ازدواج کرده بودند و حالا باید وارد یک رابطه لانگ دیستانس یا از راه دور میشدند. بعد از مهاجرت مهدی به استان نیوفاندلند در کانادا میره و اونجا هیچ کس نمیدونه که توی تمام این سالهای رابطه از راه دور چه چیزی بین این زوج گذشته. در این استان آپارتمانی اجاره میکنه و شروع میکنه به تنها زندگی کردن. تغییر و تحولاتی در این برهه زندگی مهدی در شخصیت و روحیه اون به وجود میاد که مشخص نبوده که از ایران هم این خصوصیات رو درون خودش داشته یا این تغییرات تبعات مهاجرته. اما از این زمان حتی شروع میکنه به ساختن پادکست جنایی خودش. پرونده های جنایی که به سبک پادکست منتشر میکرد و آخرین شاهد نام داشت. به نظر شخصی خود من قلم و هوش و ذکاوت و طرز دیدگاه مهدی به پرونده های جنایی توی موفقیت اون خیلی بهش کمک کردند. اول ویدیو بهتون گفتم که آخرین اپیزودی که مهدی منتشر میکنه اپیزودی به نام شکارچی ادامه دارد.
دنبال کننده و آشناهای مهدی گفتند که اون یک علاقه خاصی به پرونده های حل نشده یا پرونده هایی که پایان بازی ندارن داشته. توی پرانتز بگم که خود من هم به پرونده هایی که مدت زمانی طولانی طول میکشه که پلیس بتونه با سرنخ‌های پیچیده قاتلین رو پیدا کنه علاقه دارم و این جذابیت پرونده های حل نشده برای یک نفر دلیل بر بدی اون آدم نمیشه. خب اولین حرفی که همه میزنند راجع به مهدی این بوده که از اونجایی که پادکست جنایی منتشر میکرده تحت تاثیر همین پرونده ها با روح و روانش دست به همچین جنایتی زده. مخصوصا اینکه هیچ سابقه کیفری نداشته، تو خانواده سالمی بزرگ شده و میگن که در اپیزود آخر راجع به قاتلی صحبت میکنه که چطور یک زن بیگناه رو به قتل رسونده، سر اون رو بریده و همونطور که سر زن رو در دستش نگه داشته با صورت اون زن مکالمه میکنه. اما از اونجایی که این اپیزود متعلق به سال 2023 هست و بیش از 1.5 سال از انتشار این اپیزود گذشته، خیلی‌ها میگن که مدت زمان طولانی بوده که مهدی به این فکر میکرده که همچین جنایتی رو انجام بده، چون به قلم خودش به این اپیزود اضافه کرده بوده یک سری جزئیات رو. تمام این مدت این ایده رو توی ذهنش پرورش میداده، بهش فکر میکرده که این اپیزودی که ضبط کرده اپیزودیه که میخواسته برای آخرین بار از خودش به یادگار بمونه و روایت کاری باشه که خودش انجام داده، پایان زندگی خودش، پایان داستان‌های جنایی زندگی خودش رو به سبک پرونده‌های مورد علاقه خودش باز بگذاره. اما خیلی ها هم میگن که این پرونده، یعنی پرونده آخری که کاور کرده، فقط یک پرونده مثل هر پرونده دیگه است که فقط روایتش الهام بخش قلم آقای مهدی بوده. وقتی اینجور اخبار بیرون میاد کلی شایعه اطراف اون در گردشه. خیلی ها از مخاطبهای این آقا میگفتند که از اونجایی که پرونده هایی که در اپیزودهای دیگه پادکست تعریف میکرده رو هم خودش مینوشته و دخل و تصرف داشته با قلم خودش، شاید روایت قتل های خودش رو مینوشته و این آقای مهدی یک قاتل سریالیه که از نظر من به شخصه اینطوری نیست. من به شخصه فکر میکنم کاری که آقای مهدی انجام داده در نتیجه یک فروپاشی درونیه که به مرور زمان بیشتر شده و امر مهاجرت هم اون رو تشدید کرده. این اواخر باران ترجیح میداد که رابطه‌شون از راه دور نباشه و به مهدی میگفت که میخواد به کشوری که اون مقیمه مهاجرت کنه. تمام اطرافیان و آشنایان این زوج یعنی مهدی و باران میگن که اونها رابطه عاشقانه علنی داشتند و مهدی بارها و بارها با قلم خودش متن‌های عاشقانه برای باران نوشته. دلیل دیگه‌ای میشه که برای هیچ کس عجیب نباشه که بعد از این همه سال این زوج میخوان به هم بپیوندند. باران هم بالاخره مهاجرت میکنه و به نیوفاندلند میره، جایی که مهدی آپارتمان داشته و با هم شروع میکنن به زندگی کردن. توی اون مدت یک سری از همسایه ها هم این زوج رو میشناختند. در 2 ماهی که باران مهاجرت کرده بود، در ماه اولش با خانوادش در تماس بود و این زوج روی شبکه‌های اجتماعی عکسای خودشون رو منتشر می‌کردن. اما از ماه دوم دیگه خانواده باران هیچ خبری از دخترشون نداشتند و موفق نمی‌شدند که باهاش تماس بگیرن. این دسترسی نداشتن باران به وسایل ارتباطی میتونه دلیلی باشه که مهدی می‌خواسته اون رو منزوی کنه تا کسی نتونه در آینده بهش کمک کنه. در همین 22 ژوئن سالگرد 10مین سال ازدواج این زوج بوده و وقتی مهدی داخل فیسبوک خودش یک عکس رو از خودش و خانومش منتشر میکنه، خیلیا ازش میپرسند که آیا واقعا ازدواج کرده؟ انگار که نمیدونستند که مهدی این همه سال مزدوج بوده و این وسط یک خیانتی هم صورت گرفته که مهدی توی سالهایی که دور بود از همسرش رو از همه پنهان میکرده. خانواده عابد همچنان موفق نمیشند که با دخترشون تماس بگیرند و در همین بین که سعی میکنند یک راه ارتباطی با باران پیدا کنند، یک اتفاقی میفته. یکی از اهالی محله سنت جان متوجه یک چمدون بزرگ مشکی میشه. در حدود ساعت 1 ظهر با پلیس تماس میگیره، چون این چمدون به نظر میرسید که مدت طولانیه که توی همون وضعیت مونده و از اون بوی مشمئز کننده‌ای به مشامش میرسیده. پلیس ها به صحنه میرسند و بعد از تفتیش چمدون تایید میکنند که محتویات چمدون متعلق به یک زن جوان سلاخی شده است، یک زن خاورمیانه‌ای. پس تحقیقاتشون رو از همون خیابون شروع میکنند. میخواستند ببینند که آیا رفت آمد مشکوکی صورت گرفته یا کسی از اهالی همون خیابون مدتیه که ناپدید شده یا کسی بدون دلیل غیر قابل توضیحی داره رفتار عجیبی انجام میده این اواخر. اما اونها نمیدونستند که قاتل اصلی پرونده
تنها چند خیابون از اون خیابون زندگی میکنه و روز قتل چمدون رو تا اونجا کشونده. بالاخره بعد از اینکه پلیس ها تمام تصاویر دوربین های امنیتی رو چک میکنند، متوجه همین تصویری میشن که این چند روز تمام رسانه ها رو فرا گرفته. در تصویر آقایی رو میبینیم که شباهت زیادی به آقای مهدی داره، با یک کلاهی که تقریبا صورتش رو پوشونده و همون چمدونی که درش بدن زن رو پیدا کردند رو دنبال خودش میکشه. انگار که حتی داشته در کمال خونسردی موزیک گوش میداده، چون میبینید که روی تیشرتش یک هندز فری وجود داره. پزشکی قانونی بعد از آزمایش و تجزیه روی چمدون و بدن زن متوجه میشند که از زمان کشف چمدون 6 روز از مرگ زن گذشته. با توجه به اینکه هیچ آسیب علنی و زخم دفاعی روی بدن زن وجود نداشته، متوجه میشند که مرگ زن مصادف با قطع شدن بدنش بوده. یعنی بدن باران قبل از مرگ کاملا سالم بوده، نشونه خشونت خانگی، کتک خوردن یا خفگی روی بدنش وجود نداشته. پس نتیجه میگیرند که در هنگام قتل این خانم یا خواب بوده یا قرص‌های آرامبخش یا خواب‌آور مصرف کرده بوده و در حالتی که بیهوش بوده، قاتل سر باران رو با همون ضربه اول از بدنش جدا کرده و بعد از اون همون کار رو با اعضای دیگه بدن اون هم کرده. یعنی بالا تنه، دست‌ها و پاها رو هم قطع کرده، یک طوری که تمام قطعات بدن توی اون چمدون بزرگ جا بشن. مهدی در یکی از پادکست هاش گفته که بالاخره اون خواسته و اون خشم درونی رو علنی میکنه و باورش نمیشه که این کار رو داره با یک آدم انجام میده. بعد از آزمایش DNA روی این بدن متوجه میشن که بدن متعلق به خانم باران عابد 33 ساله و ایرانی تباره. از اونجایی که تمام مهاجرین تقریبا در تمام کشورها انگشت نگاری میشن، در پایگاه داده های پلیس مشخصات این خانم ثبت شده بود. مسلماً به اولین نفری که در قتل این خانم شک میکنند پارتنر یا همسر اونه. توی این کیس یعنی آقای مهدی پورباقی. پس بلافاصله به منزل این زوج میرن. اونها موفق نمیشن کسی رو پیدا کنند که در منزل رو براشون باز بکنه. همسایه ها بعضیاشون تایید میکردند که این زوج مدتیه که ناپدید شدند و شاید به سفر رفتند. پس پلیس ها خودشون در منزل رو باز میکنند و وارد میشند. فضای منزل کاملا عادی بوده، همه جا مرتب بوده و هیچ چیز عجیبی وجود نداشته، تا اینکه پلیس ها وارد نشیمن میشند و روی کاناپه میبینند که خود آقای مهدی دراز کشیده و وقتی بدن این آقا رو کنترل میکنند متوجه میشند که دیگه نبضی نداره. پلیس ها بدن مهدی رو هم به پزشکی قانونی منتقل میکنند، چون معتقد بودند قاتلی که باران رو به قتل رسونده آقای مهدی رو هم به قتل رسونده. اما طولی نمیکشه که پزشکی قانونی تایید میکنه که مرگ مهدی بابت قتل نبوده و بابت کشی بوده و زمان مرگ اون هم 1 روز قبل از کشف بدن باران داخل چمدون بوده، یعنی روز پنجشنبه. پلیس ها روز جمعه بدن باران رو پیدا می کنند. یعنی مهدی 5 روز تمام در منزلی که همسر خودش رو به قتل رسونده بود و قطع کرده بود به تنهایی زندگی کرده و بعد از اون دست به خودشی زده. اما اینجای داستان خیلی عجیبه که داخل خونه هیچ آلت قتلی پیدا نمیشه یا هیچ اثری از خون مقتول و سرنخ‌هایی که بتونن به قتل مرتبطش بکنند پیدا نمیشه. انگار که مهدی از تمام تجربیات خودش در پادکست های جنایی استفاده کرده بود و خونه رو به خوبی پاکسازی کرده بود بدون هیچ سرنخی. همونطور که مهدی توی پادکستش میگه مرده ها حرف نمیزنند، اما قاتلینشون چرا؟ شاید با خودکشی خودش با بدن خودش میخواسته که به پلیس ها سرنخی بده در رابطه با قتل باران. قاتل ها صحبت میکنند، خود مهدی داشته صحبت میکرده. از طرفی فکر میکردند که 5 روز زندگی کردن در عذاب وجدان بعد از باران، از اونجایی که تنها زندگی میکرده تحت فشار، منجر شده که زندگی خودش رو بگیره. افرادی که پادکست های مهدی رو گوش میدادند معتقد بودند که همون کارهایی که در اپیزود آخر قاتل انجام داده بود رو انجام داده و بعد از کشتن و قطع کردن بدن همسرش سر بریده اون رو توی دستش گرفته و با صورت باران در مقام قاتل صحبت کرده. مهدی در یکی از پست های اینستاگرامیش نوشته تلاش ما اینه که بگیم افرادی که چنین جنایت‌های وحشتناکی رو انجام میدند حداقل در مقطعی از زندگیشون یک آدم معمولی سالم بودن و ممکنه اطراف ما هم چنین افرادی با الگوهای رفتاری مشابه باشند که وقتی بهشون توجه نشه وارد مسیرهای مشابهی بشن. داستان‌ها 100% واقعی هستند و هیچ چیز با هدف ایجاد هیجان یا جذب مخاطب اضافه نشده.
تحقیقات راجع به این پرونده همچنان ادامه داره. چند روز قبل اتفاق افتاده و هنوز پرونده کامل نیست. اگر اطلاعات ناقص و ضد و نقیض هستند به همین علته. در آخر میخواستم بگم مثل همون اپیزود آخر که مهدی میگه شکارچی ادامه دارد، متاسفانه منظورش از شکارچی همین قاتلینی هستند که بارها و بارها اعمال خشونت‌آمیز خودشون رو تکرار میکنند. این شکارچی ها حتی در زندگی خود مهدی هم تکرار شدند. تنها کاری که از دست ما برمیاد، یک اینه که مواظب عزیزترین همون باشیم، دوم اینکه آگاهی بدیم در برابر مسائل این چنینی و سوم اینکه یاد تمام قربانیان این جرایم رو زنده نگه داریم. خب اپیزود رو با صدای خود مهدی تموم میکنم و ازتون میخوام که اگر تا الان سابسکرایب و لایک و کامنت نگذاشتید این کار رو بکنید. از طرف من تا جمعه، خدا نگهدار. داشتم کنترلم رو روی چیزی از دست میدادم که خیلی خشونت‌آمیزتر از اون بود که بشه برای همیشه در درون خودم نگهش دارم. نشسته بودم و یه سر بریده توی دستم بود. باهاش حرف میزدم، بهش نگاه میکردم. داشتم از هم میپاشیدم. میتونستم با این واقعیت زندگی کنم که همین الان یه زن جوون بیگناه و با ضربات چاقو کشتم و گلوشو بریدم. نه با اره، با یه چاقوی جیبی. پیچیدگی کار منو برانگیخته میکرد. روش موشکافانه‌ای که با اون مشکلات بالقوه رو حتی قبل از اینکه پیش بیان برطرف میکردم.